اوه اوه آقا کانادا چه خبره؟ کانادا نگو تایلند بگو، یعنی مکس ماندی دارم. چه مکس ماندی واسهتون؟ اصلا بریم ببینیم چیه داستان. هیچ وقت فکر نمی‌کردم که تو مکس ماندی مجبورشم در مورد موضوعات 18 سال به بالا صحبت کنم، ولی چه کنم که این اساتید سیرک خلیل عقاب، یعنی ببخشید منظورم مجلس کاناداست، این اساتید همچین سوژه خودشون برای آدم میتراشن که ما مجبوریم به این سوژه هم رسیدگی کنیم. من مهرام ارجنگی هستم، ریال استیت بروکر از شرکت ریمکس و مورگیج ایجنت از شرکت Ultimate Finance and Mortgage Solutions، نه Ultimate Mortgage and Finance Solutions از اوکویل کانادا. با مکس ماندی 30 سپتامبر 2024 بریم با هم ببینیمش. برنامه این هفته رو دارم در 2211 استراتوس درایو در اوکویل آنتاریو دارم ضبط میکنم. همین خونه‌ای که داریم میبینید. این خونه روی زمین 50 در 112 بنا شده. 4 تا خواب بالا داره، 4 تا سرویس بهداشتی بالا داره، یه بیسمنت آپارتمان داره برای اینکه کسی اگه بخواد ازش درآمد داشته باشه و یک بکیارد زیبا و استخر زیبا همونجوری که پشت سر من می‌بینید. یه تور سریع از این خونه با هم دیگه ببینیم و برگردیم. قیمت این خونه است $1,799,000. اگر دوست داشتی این خونه رو ببینی حتما به همکار من خانم روزا دلدار دوست زنگ بزن که برنامه‌ریزی کنه برات شوینگ بگیره و این خونه رو بهت نشون بده. اگر قصد فروش خونه‌تون رو دارین و میخواین تو مکس ماندی شوکیسش کنیم که یوتیوب هزاران ویو بگیره، و یا اگر قصد خرید خونه دارین و یا وام مسکن، میتونین با خود من تماس بگیرین 416 880 6834 یا برین توی وبسایت meetmax.ca و اونجا سر یه ساعتی برای خودتون که راحت هستش 1 ساعت وقت مشاوره حضوری یا آنلاین در تایمی که خودتون وقت دارین بوک کنید با من. اما شهر اوکویل کجا هست؟ شهر اوکویل یک شهر ساحلی در غرب تورنتوه که با نیم ساعت 40-45 دقیقه رانندگی میتونید از تورنتو به اوکویل برسید. اوکویل یکی از نقاطیه که خیلی از پولدارای تورنتو که میخوان توی تورنتو نباشن میان اوکویل خونه میخرن زندگی میکنن، برای اینکه ساحل زیبا داره، انترتینمنت خیلی خوب داره، رستوران‌های خوب داره کنار آب و دسترسیش هم با نیم ساعت 40 دقیقه به تورنتو و مرکز شهر تورنتو راحته براشون. جمعیتش 210-20 هزار نفره، مثل شهر ریچموند میمونه. 35% جمعیتش مهاجرن و جالب اینه که بزرگترین رقم جمعیتیش اگه گفتین از کدوم کشورن 11% مهاجرن، یعنی قسمت اعظم مهاجرانی که از اینجا دارن، یعنی قسمت اعظم نه، رتبه اول مهاجرین اوکویل از کشور انگلستان هستن. 70% جمعیت اوکویل انگلیسی، یعنی مال انگلستان، کانادایی، اسکاتلندی و ایرلندی هستن. متوسط درآمد خانوارش بالای $200,000 و همونجور که گفتم مقصد پولدارهای تورنتو برای زندگی. بعد از پخش پیام‌های بازرگانی حالا 3 تا موضوع رو می‌خوایم بررسی کنیم. موضوع اول این هفتهمون آقای ترودوه که هفته پیش گفتیم که ایشون خیلی فحش و فضاحت و اینا رو خیلی خوب تحمل میکنه و در حقیقت خویشتن‌داری میکنه، ولی چششون زدیم و در چهارشنبه این هفته تو مجلس که قبل از اینکه رأی گیری کنن برای عدم اعتماد به دولت ایشون انقدر تنش‌ها بالا بود که ایشون هم از کوره در رفت و یه چیزایی گفت که 4 بار اخطار گرفت و نزدیک بود که از مجلس اخراج بشه. موضوع دوم موضوع وام مسکن، این دفعه وام طلاقه. تمام کشورهای دنیا برای ازدواج وام میدن، ما تو کانادا برای طلاق وام میدیم با بهره پایین. میریم اونو بررسی میکنیم. و موضوع سوم اون خانومی که هفته پیش گفتیم پرشه داره میدزده، ایشون دوباره برای 3مین بار با قید وثیقه آزاد شد
با اینکه این کارا رو کرده بود. میخوایم بریم ببینیم وثیقه ایشون چقدره که اینقدر دزدا مرتب میان با وثیقه آزاد میشن میان بیرون. اینه که تا آخر ویدیو با ما باشین ببینیم وثیقه این خانم چقدر بوده. خب موضوع اول اینه که آقای ترودو و دولتشون چند ماه پیش رفتن یه آپارتمان خریدن تو نیویورک به قیمت 9 میلیون دلار در محله‌ای که به راسته میلیاردرها معروفه. It's been revealed Ottawa splashed out on some new digs in New York recently, spending $9 million to buy a lavish condo in an area known as Billionaires Row. The extravagant apartment in the Big Apple will be the official residence for Canada's Consulate General Tom Clark. Our Mackenzie Gray has been watching this story closely for us. Mackenzie, what more do we know? The Liberals have staked a lot of political capital talking about housing Neetu, but this kind of home isn't what they want to discuss. It's one of the most posh addresses on earth, 111th West 57th Street in New York City. With views of Central Park, it's located in what real estate agents call Billionaires Row. It's a brand, right? It's like a Birkin bag. You don't even have to say where it is, you just say the number. And now Condo 11A in that building is owned by the Canadian government to house the Canadian Consul General in New York City. 3,600 square feet, 3 beds, 4 bath, building amenities like an indoor pool and padel court. The sale price, nearly 9 million Canadian, according to the New York Post. همونجور که دیدین این محل قراره هم محل زندگی آقای تام کلارک یا مدیر روابط بین‌المللی دولت کانادا باشه که خیلی دوست صمیمی هم هستن با آقای ترودو و هم محل پذیرایی از مهمانان خارجی و در حقیقت بیزنسمن‌ها و در حقیقت مدیران کشورهای مختلف باشه. اما این آپارتمان محلش کجاست و چه مشخصاتی داره که 9 میلیون دلار قیمتشه؟ 111 57th Street in Manhattan, overlooking Central Park. Apartment 11A, 3,600 square feet, 3 bedrooms, 4 baths, with amenities like an indoor pool. داستان خرید این خونه خیلی سر و صدا کرد چند ماه پیش، به حدی که آقای تام کلارک و نماینده‌های مجلس دعوت کردن مجلس و تقریباً شروع کشیدن. یعنی در این حد وضعیت بود که کلی ایشون رو سوال پیش کردن رو متهم کردن که چون رفاقت داری با آقای ترودو این آپارتمان رو برای تو خریدن و در حقیقت تو داری اونجا اشغال میکنی نه دولت کانادا. Did you ever take a moment as someone who spent a career in journalism to question the Prime Minister or anyone on the opulence of this location amid the backdrop of the cost of living crisis that we're facing here in Canada? StatsCan saying that 1 in 4 Canadians are going to be using food banks to feed themselves and their families this month. Did that ever occur to you? As I said in my opening statement, Mr. Chair, I am well aware of the challenges being faced by both Canadians and Americans when it comes to housing. In this case, I was not involved in any way, shape, or form in the decision to buy this new residence or sell the old residence. And that is entirely in the hands of the Property Division of Global Affairs. We've been told that you're responsible for all of the trade success between Canada and the United States. Can you tell us exactly, just the number, how much trade business you have generated for Canada? Just the number, sir. First of all, Mr. Chair, I don't know where or who said that I was responsible for all the trade between Canada and the United States. Since you don't have the number, I'm out of time. Canadians want to know. Well, you're the $9 million man. They want to know what the value is for Canadians. Sir, keep your bags packed in that new place. Conservatives are going to fire you. Mr. Clark, is it a requirement of your position to have a $19,000 oven, a $13,000 refrigerator, a $4,600 coffee maker, an $11,000 freezer? Is that a requirement of your position, sir, or did you ask for that? Nope. Enjoy it. حالا روز چهارشنبه گذشته قبل از اینکه رأیگیری عدم اعتماد دولت رو تو مجلس انجام بدن، آقای پیر پالیو رهبر حزب محافظه‌کار مخالف دولت آقای ترودو رو سوال پیش کرد که آقای ترودو شمایی که ادعای مسکن ارزان قیمت برای قشر فقیر رو اینا میکنی چطور شده رفتی 9 میلیون دلار برای رفیق توی نیویورک آپارتمان لاکچری خریدی با کلی مشخصات؟
a social housing project of his, and that is the brand new lavish apartment that he bought his friend, the new Consul General to New York. $9 million for his friend Tom Clark to have stunning powder room finished in jewel onyx, crystallo gold quartzite countertops, a handcrafted copper soaking tub, custom bronze bathroom fixtures, $5,000 coffee machine. Did the Prime Minister go and inspect this palace in the sky on his recent trip to New York? آقای ترودو هم بلند شد در جواب اومد بگه که در حقیقت دیدار و سران کشورهای مختلف یا لغت اینگیج رو استفاده کرد. اینگیج اونایی که تو انگلیسی هستن میدونن در حقیقت هزاران مفهوم میشه از توش برداشت. اینگیج به معنی درگیر شدن، دعوا کردن، مکالمه کردن، ازدواج کردن، میگن طرف نامزد شده اینگیج کرده، 100 تا مفهوم میشه ازش برداشت. از لغت اینگیج استفاده کرد که ما با سران کشورهای دنیا در مورد در حقیقت مسائل اقلیمی و اقتصادی و فلان و اینا که دیگه همه اونجا سر و صداشون تو مجلس بلند شد، ایشون نتونست صحبت کنه و صحبتشو قطع کردن و دوباره مجبور شد که بشینه تا دوباره صداش کنه که صحبت کنه. Mr. Speaker, engaging with international leaders on fighting climate change, on solving global crises, on standing up unequivocally for Ukraine. اگر دقت کنید ویدیو رو دوباره براتون میذارم، اونجا یه تیکه کلامی انداخت که فقط از توش بدتاب معلوم بود، مفهوم بود، یعنی به معنی وان حمام که همه زدن زیر خنده و ما نفهمیدیم که داستان چی بود. یعنی توی ویدیو مجلس فقط این تیکه بدتاب اومد و همه زدن زیر خنده و ببینیم که اتفاق چی افتاد بعدش. مبصر کلاس هم آقای گریگ فرگس مجبور شد که این کلاس رو ساکت کنه. تیکه کلامه رو نفهمید چیه، فقط گفتش که یه صحبتایی از این ور اون ور من میشنوم که درست نمیتونم تشخیص بدم کی داره میگه، لطفاً توی نوبت خودتون صحبت کنید و آقای نخست وزیر لطفاً شما ادامه بدین به صحبتتون. Colleagues, just as I said before, just as I said earlier, I would ask all members to please not take the floor unless they're recognized by the speaker so that we can hear the questions and we can hear the answers. The Right Honourable Prime Minister from the top, please. آقای ترودو دوباره بلند شد، گفت بله ما از حزب مخالف که اونور مجلس نشسته مرتب پیغام‌های همجنسگرا هراسی میشنویم، در حقیقت هوموفوبیک کامنتس میشنویم و که مجلس دوباره به هم ریخت و سر و صدا زیاد شد. مبصر کلاس مجبور شد که بره میکروفون رو قطع کنه و یه مشاوره کنه چون نفهمید، اونم مثل من نفهمید که اونجا چه تیکه‌ای انداختن. رفت مشاوره کنه ببینه چیه. Mr. Speaker, don't worry. On this side of the House, we're used to casual homophobic comments from the other side of the House. Mr. Speaker, what is it about the... ایشون بعد از که مشاوره کردن بهشون گفتن که چه چیزی گفته شده. خیلی محترمانه گفت من نمیدونم کی کامنت گذاشته ولی لطفاً نوبتتون که شد صحبت کنید و از کلمات و صحبت‌های غیر پارلمانی و بی‌ادبی پرهیز کنید، عزت و احترام همدیگر رو نگه دارین. باز از آقای ترودو خواهش کرد که شما بیا و این کامنتی که گفتی اینا همجنسگرا ستیز هستن رو پس بگیر، چون خب اون خیلی اتهام بزرگیه توی مجلس، همونجوری که می‌بینید سر و صدا خیلی زیاد کرد. I heard comments that because it was not on microphone, I chose not to get up. I would ask, nonetheless, that we all treat each other with the presumption of honor and respect. And I'll ask the Prime Minister to please
withdraw that comment and to start his comment again under the colleagues. I heard a comment, as I said, which I could not stand up because I did not know who said it. But we should be. But colleagues, I don't appreciate when we would tar the entire members with that concern. And I'm going to ask the honourable member, please, to withdraw that comment, start his question again, and let us presume the better natures of all members of Parliament here. The Right Honourable Prime Minister from the top. آقای ترودو هم که دیگه معلوم بود خیلی عصبانی تحت فشار پا شد دیگه از کوره در رفت و گفت در مقابل کسایی که ما رو بولی میکنن اگر نگیم بیان فلانشون رو جمع نکنن یعنی مثلا ضعیف جلوه دادیم. نمیدونم چجوری ترجمهش کنم، ترجمه فارسی نداره ولی معادل ترکیش از تو ترکی میگن اسپانگا باندا سش دیالا جوخته، یعنی جلو کسی که با در میکنه اگر که فو نکنی میگن این فلان چی نداره. Mr. Speaker, standing up to bullies requires us to call them out on their crap sometimes, and that's what I will do. سخنگوی مجلس دوباره ناراحت شد و برگشت پیغام داد که از آقای ترودو خواهش میکنم که پیغامشون رو پس بگیرن. این کامنتی که گذاشتن غیر پارلمانیه و برای بار دوم به آقای نخست وزیر اخطار دادن که این صحبت رو پس بگیرن. I'll invite the Prime Minister once again to rise on his feet. And thank you. آقای نخست وزیرم دوباره بلند شد گفت باشه من به شرطی پس میگیرم. اولا منظورم از کرپ آره مدفوع و اینا آره اونو پس میگیرم، ولی در مورد اون پیغام اول وقتی پس میگیرم که اون نماینده‌ای که گفت من توی وان همون با آقای تام کلارک با هم دیگه بودیم اون بلند شه و بگه کی بوده. I will happily withdraw my comment if the member who suggested that I was sharing a bathtub with Tom Clark stands up, takes responsibility for his... اینجا بود که راز بدتاب و کامنت های همجنسگرا ستیزی از کجا اومده بود آشکار شد. As I indicated to all colleagues here, I was not able to hear or track the source of that statement. And I'm just asking the Prime Minister to be the better person and to please just withdraw the comment and start his question again. The Right Honourable Prime Minister. Mr. Speaker, I withdraw the comment about defecating. I certainly, using the word crap, I shouldn't use that. I know crap is unparliamentary, but I will also, Mr. Speaker, when someone says something that is clearly homophobic, not them, I'm not accusing them of homophobia, I'm saying they made a homophobic... بگذاریم بالاخره معلوم شد روز بعد معلوم شد اون کسی که این کامنت رو داده کی بوده و ازش خواستم بیاد توی مجلس عذرخواهی کنه و ایشون هم پاشد اومد تو مجلس گفت آقا منظور من بدتاب بوده. شما چرا افکارتون منحرفه در مورد سکس فکر میکنید؟ منظور من بدتاب بود، من اصلا در مورد سکس فکر نمیکردم که. Does he engage with them in the bathtub? The point of that comment is to illustrate that of course meetings don't take place in a bathtub. A luxurious bathtub has nothing to do with meetings. The Prime Minister's answer had nothing to do with the questions, but it had nothing to do with sex. I wasn't thinking about sex at all. خلاصه نظر ایشون لاکچری بودن بدتاب بود چششو گرفته بود دیگه. افکار دیگه بیاران منحرفه دیگه به ایشون ربطی نداره.
مخلص کلام، بعد از این همه تنش‌ها در مجلس روز چهارشنبه رأیگیری شد برای عدم اعتماد به دولت آقای ترودو. آقای جگمیت خان که گفته بود که من ائتلافمو با آقای ترودو شکستم، در حقیقت رأی اعتماد داد به دولت آقای ترودو. حزب کبک و اینام که خفت کردن آقای ترودو رو که یه سری از در حقیقت ازش بودجه بگیرن برای خودشون، برای کبک و اینا، اونها هم رفتن رأی اعتماد دادن به آقای ترودو که دولت آقای ترودو سرنگون نشه، فعلا بمونه. 4 دفعه دیگه تا آخر سال فرصت هست که طرح‌های مختلف میره توی مجلس، دوباره رأیگیری میکنن ببینین چی میشه. ولی فعلا دولت آقای ترودو به حمدالله سر کاره. ما برنامه‌مو مکس ماندیش چسبیده بهش، همینجوری 18 سال به بالا براتون میسازیم. اگر این سبک برنامه‌ها و برنامه‌های ما رو دوست داری، حتما یادت نره ما رو لایک کن، با دوستات برنامه‌های ما رو شیر کن و سابسکرایب یوتیوب چنل ما باش که بتونید ما رو حمایت کنی و ما هم از این حمایت شما انرژی بگیریم که برنامه بیشتری براتون بسازیم. اما موضوع دوم در مورد مورگج CMHC یا مورگجیه که در حقیقت دولت میاد شما رو در مقابل پرداخت نکردن بدهیاتون گارانتی میکنه که شما هم میتونین با پیش پرداخت کمتری خونه بگیرین، هم ریت بهتری معمولا بانک‌ها بهتون میدن. در حقیقت مورگجای زیر 20% رو ریت بهتری میدن و یه کوالیفیکیشنی برای خودش داره. من داشتم نگاه میکردم طبق برنامه هفته پیش، داشتم تو وبسایت CMHC نگاه میکردم که ببینم که چه شرایطی رو در حقیقت دارن آپدیت میکنن، آپدیت جدید اومده یا نیومده. متوجه یک نکته‌ای شدم. قبل از اینکه در مورد نکته صحبت کنم، میخوام در مورد یک موضوعی در مورد مهاجرت صحبت کنم براتون. یکی از ایراداتی که کانادایی‌ها و مهاجرینی که در داخل کانادا اومدن و در حقیقت استبلیش شدن و دارن کار میکنن و کار سخت میکنن و مالیات به دولت میدن، اینه که آقا اداره مهاجرت چجوریه شما میری از تمام دنیا هر کی وامونده و جامونده و درمونده و اینا هر جمع میکنی برمیداری میاری میریزی اینجا، با پول مالیات ما اینا رو نگه میداری توی شلتر و اینجاها و کلی به اینا سرویس میدی، در صورتی که قبلا اینجوری نبود، همه با سیستم امتیازی و کار و اینا داشتن میومدن. که دولت کانادا و دولت آقای ترودو معمولا میگه که آره ما جمعیتمون چون کمه نیاز به آدم داریم، کارگر داریم، اینا باید بیان اقتصاد ما راه بیفته و اینا. من داشتم فکر میکردم که چرا اینا هیچ وقت تشویق به ازدواج و بچه آوردن و اینا نمیکنن، فقط میرن از بیرون وارد میکنن. در صورتی که اگه قرار باشه که واقعا جمعیت کانادا رو زیاد کنن، باید تشویق کنن برای ازدواج، تشویق کنن برای بچه دار شدن. همون کاری که آقای احمدی نژاد میکرد، آقای رئیسی میکرد، وام ازدواج بچه سوم $1 میلیون، $1 میلیون تومان، 2 میلیون تومان، یه چیزایی میگفتن دیگه. همیشه تو ایران بحثش هست وام ازدواج و اینا. اینجا داشتم نگاه میکردم ببینم آیا اصلا شرایطی هست برای ازدواج کسایی که جدید دارن ازدواج میکنن یه وام خوب بدن، که متوجه شدم نه تنها هیچ وامی بهشون نمیدن، بلکه وام طلاق داریم. ما وام داریم. CMHC یکی از شرایطش اینه که شما یا خونه نداشته باشی یا در خونه‌ای که داری بیشتر از 4 سال در یک خونه زندگی نکرده باشی که مال خودت یا همسرت پارتنرت باشه، و شرط سومش هم اینه که تازه طلاق گرفته باشی و از زندگیت به هم ریخته باشه. باورتون نمیشه با هم دیگه نگاه میکنیم اینا. این توی وبسایت CMHC. شرط سوم They have recently experienced a breakdown of a marriage or common law partnership. یعنی آقا طلاق گرفتی بیا من وام بهت میدم. این اصلا تشویق که به ازدواج نمیکنه، هیچی به طلاق هم تشویق میکنه. والا من نمیدونم عقل و فکر اساتید محترم کجاست که حداقل یه 2 تا وام برای اون که میخوان ازدواج کنن بچه دار میشن بدن، یه کمکی مونا کنن که مردم برن بیشتر بچه دار بشن، جمعیت کانادا بیشتر بشه، یه خورده وضع اوضاع بهتر بشه. حالا خود داند. اما بخش سوم برنامه‌مون اون دختر خانم 18 ساله‌ای که در هفته گذشته نشون دادیم که چجوری یه پرشه سفید و دزدید و زد، یه بیچاره صاحبش هم لتو پارک کرد از روش رد شد و پلیس گرفتش، دوباره به قید وثیقه فکر کنم برای بار دوم یا سوم آزاد شد. وثیقه ایشون چقدر بود؟ $3000. یعنی قشنگ این پیغام کاملا به تمام دزدان ماشین‌های لاکچری و لوکس داده میشه که بریم ماشین $150,000 بدزدین، $100,000 بدزدین، رنج روور رو بدزدین، نمیدونم لکسس رو بدزدین، اگرم پلیس گرفت $3,000 دوباره میذاری اونجا، میای میری $100,000 ماشین میدزدی.
اینه که این همه ماشین دزدی توی شهر داریم. یکی از دعواهایی که با دولت آقای ترودو هستش که خیلی فشار بهش میارن، هم آقای داکفورد پریمیر استان اونتاریو داره بهش فشار میاره، هم آقای پیر پالیو میگه آقا این قانون بیل رو شما باید عوض کنید. شما این قانون رو گذاشتین حق و حقوق مردم ما حفاظت بشه وقتی که میرن تو سیستم قضایی، ولی این در حقیقت یه لوپولیه، یه دونه سوراخی پیدا کردن از این تبهکاران و در حقیقت دزدان و میرن از این استفاده میکنن و قاضی هم دارن بهش رأی میدن. هی این دعوا هستش ولی میبینیم که به هیچ جایی نمیرسه، هیچ تغییری توی سیستم ایجاد نمیشه. بعضی وقتا من فکر میکنم که به قول مرحوم آقای بختیار اینا مأموریت دارن که ایران را به نابودی ببرن. خب میبرن دیگه. اینا برنامه دارن که یه کارایی بکنن. به هر صورت تا مکس مانده دیگه و خونه دیگه خدا نگهدار. هواپیما الان میشینه رو سر ما. وایسی. وای. به زبون آورد و 4 بار اخطار گرفت و نزدیک بود هم مجلس اخطار بشه. اخطار میگن که نداره. خب ترکیه از میگن کسی